اوه اگه گلو درد و سرفه امونتو بریده، همین الان پاشو یه انار رو روی شعله پخش کن، بذار صبر کن تا کاملا بپزه. بعد از اینکه پخت آبادان سرشو ببرو با قاشق تا جایی که ممکنه همه قسمت‌های انار یعنی دانه، پوستای سفید و خارجی رو هم بخور، چرا که ثابت شده که انار حاوی ویتامین C فراوون و انواع ترکیبات ضد باکتری و ضد ویروسه که میتونه دوران بیماری شما رو تا 40% کاهش بده و حتی با دارا بودن خواص ضد التهابی قوی به میزان قابل توجه علائمی مثل درد گلو و سرفه رو برطرف میکنه. کافیه یک بار امتحانش کنی.